قرض بانک و تجارت، درستی نظارت، طرز حلال شفا، همکاری وعده وفا، احکام هجرت، سفر، طبق شریعت نظر، این همه در برنامه ترازوی عمل. به نام الله بخشنده مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنوندگان عزیز، امروز با هم در برنامه ترازوی عمل درباره فرق بین بدعت و خرافات و حقیقت دین صحبت میکنیم. واقعا موضوعی هست که در این باره باید پیشتر صحبت میکردیم، ولی چون موضوعهای مهمی دیگر بود خواستم امروز این موضوع مهم را همراه شما در این برنامه برم. چطوره که خواهر و برادرانی که یک مقدار باشد هم از سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم و از شریعت با خبر هستند میدانند جامعه تاجیکی ما پس از آن 70 ساله دوری از شریعت و از دین و دور کردن و زندان کردن علمایش به یک جامعه خرافاتی تبدیل یافته است. و چه اندازه و یا چه مقدار خرافات هایی که در داخل عزاداری، در داخل توی و نکاح، در داخل عبادت، حتی در داخل اعتقاد ما داریم، شاید شماره اش را هیچ کس نداند. برای هم که روز از روز میبینیم که یک خرافات جدید آمده ایستاده است. روز از روز مردم به جای آن که از خرافات دور شده رو به حقیقت بیارند، ولی برعکس دارند غوطه میزنند و باطلاق خرافتزار. و مشکلی در این است که شاید خودی حکومت تاجیکستان هم این را میخواهد که مردمی که عقاید سنت صحبت میکنند، نفرانی که حقیقت دین را به مردم میگویند، یا با جرم سلفی یا با جرم تحریری و یا نهضتی و یا چیزی دیگر میگیرند و او را زندانی میکنند. و برعکس نفرانی که دیده و دانسته بر خرافات مشغول هستند و از پس خرافات هستند و باز از این درآمد هم میکنند، آنها دیگر آزاد هستند و در همه جا میتوانند وعظ گویند. و اینجا وقتی ما اکثریت که شنوندگان عزیز خارج از وطن هستند و حتی خواهر و برادرانی که واقعا برایشون تشکر میگوییم و جای تعریف است که در داخل وطن هم این برنامه های ما رو میشنوند، اینجا باید یک چند راه ها را برایشان نشان دهیم یا راهنمایی کنیم که چگونه ما پس در این جامعه پر از خرافات و در بین مردم که اکثریت خرافات است راهی حقیقت دین را پیدا کنیم. و پروردگار وقتی که به نزد مردمش پیامبر را فرستاد و یا پیامبران را میفرستاد، اولین هدف این نجات دادن مردم از گمراهی و علل خصوص از همان اعتقادهای باطل و خرافاتهای باطل بود. و هر کسی که در حقیقت پیروی دین است و دین را همان گونه که پیامبر آورده است و پروردگار دینش را در کتاب برای ما نشان داده است، اگر پیروی کند، میبینیم که در دنیا تقریبا هرگز او از پی بدبختی و یا از پی پشیمانی و ندامت نمی شود. و آنهایی که همیشه دین را با حقیقتش قبول کردند و عمل کردند، در دنیا هم خوشحال هستند، از مرگ هم هیچ هراسی ندارند و میبینیم که به کسی هم ضرر نمیرسانند. یعنی هرگز یک انسان متدینه که در حقیقت دین را با حقیقتش قبول کرد نمیبینید که کسی را فریب کرده باشد، دست به دزدی زده باشد، دست به غارت زده باشد، به گناههای کبیره دیگر زده باشد. الا بعضی از انسان‌هایی که اگرچه متدین هستند، چون انسان هستند، بعضی از گناه‌ها از آنها صادر میشه، ولی در از سیمای یک جنایتکار یک نفر دیندار را مانده نمی شود. و خودمان هم خوبتر می دانیم که اساساً آنهایی که دست به جنایت می زنند، آنها یا تمام حرام ها را حلال کردند یا اینکه از دین تماما خبر ندارند و در بحر جهالت غوطه زدند. و وقتی که ما درباره شریعت و حقیقت شریعت صحبت می کنیم، عزیزان بدانید که وقتی انسان
موافق شریعت راه میگردد او هرگز پیشپا نمیخورد و هرگز از آن پشیمان هم نمیشود. برای همین هم این وعده الله است که میگوید لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. نه از گذشته هراس دارد نه از آینده هراس دارد. او با یک قلب مطمئن زندگی میکند، برعکس نفرانی که بجای دین برای خود خرافات را قبول کردند. یعنی به جای اینکه با قاعده های شریعت و با قاعده های اسلام پیش روند، برعکس با همون خرافات ها و یا با بدعت هایی که خودشان گمان میکنن این عقیده است، این دین است، با آن زندگی میکنن و هم زندگی خود را تلخ میکنن هم دیگران را. هزار و یک سوال را میبینه درباره اینکه در روز چهارشنبه آیا غسل کردن جایز است، ناخن گرفتن جایز است، خانه ای که از او مرده برآمد در آن خانه این کار را کردن جایز است یا نه، در سر قبر این را بکنیم یا نه، جارو را ما راست ماندیم این برای خانه آیا بلا می آورد و یا اینکه پس از یک نفر از خانه برآمدن باید کار دیگری کرد. یعنی خرافات های بیشماری که ما در زندگی همه روزه داریم و آنها هم به هیچ یک دلیل روز از روز زندگی مردم را به جای آسان کردن دارد مشکل تر می کند. و از همه بدترش در این است که اگرچه این خرافات ها بود و اکثریتش حتی دلیل و منطق هم نمیخواد، یعنی انسان با عقل سالم خود یک و یک بار میتواند بگوید که این گپ خرافات است، اصل ندارد، اما نفران زیادی هستند که از پی خرافات میروند و از پی خرافات خود زندگی هم میکنند. و خرافات را میتوانیم بدعت هم گوییم و بدعت اساساً چیزی هست که نه در شریعت از آن دلیلی هست، نه در قرآن نه در سنت، نه صحابگان پیامبر آن را انجام دادن، اما ما آن عمل را اگر کردیم ثواب میگیریم گویان انجام میدهیم، یا اینکه بعضی از عملی که در شریعت مباح است هیچ باکی ندارد که آن انجام شود، نه اگر این را نکردیم ما گناهگار میشویم گویان آن عمل را ترک نمیکنیم. یعنی معنای بدعت این نیست که یک نفر برود و یگان ماشین استحصال کند یا یگان چیزی دیگر اختراع کند. اگرچه کلمه بدعت معنایش اختراع است، اما اختراعی که درباره خرافات و گناه صحبت کرده ایستادیم، این اختراع عملهای هست که ما نسبت به دین میدهیم، یعنی این را کردنش ثواب است یا گناه است گویان. اما عملهای عادی که آن عادت است، عرف است، پیشروی مردم است، با عبادت و با ثواب و گناه هیچ رابطه ندارد، مثل خانه را با یک طرز ساختن یا یگان نمود اسباب و تکنولوژی اختراع کردن یا یگان نمود خوراک را اختراع کردن و از این چیزها، اینها که یک عادت مردمی است، همه اینها حلال است و با بدعت هیچ رابطه ندارد. بدعتی که ما گفته ایستاده ایم یا بدعتی که در حقیقت زندگی مردم را سیاه میکند و خرافات است و بجز تنگ کردن حیات مردم چیز دیگری نیست، این همون بدعت های هست که به قصد ثواب یا به قصد گناهگار نشدن مردم آن را انجام میدهد. و مشکلی در این است که نفرانی که درباره بدعت صحبت میکنند یا نفرانی که بدعت را به مردم همچون سنت نشان میدهند، اکثریتشان یک غرض خود را دارند. یعنی خیلی زیاد از مردمی هستند که با نام بیبی خلیفه گفتیم، با نام دامولا گفتیم، با نام یگان چیز دیگر که مردم دیگر آنها را از اهل ضیا و از اهل علم بشناسند، به مردم از خرافات میگویند و برای این از مردم پول هم میگیرند. و وقتی که با آنها درباره بدعت و این عمل تو بدعت است گفته صحبت کرد، تقریبا هرگز قبول هم نمیکنند، برای اون که اول شده این درآمدی آنها هست، یعنی بدعت را گفته به مردم از بدعت صحبت کردن و از برای این پول کار کردن. چیزی دیگر بعضیشان هستند که با حدیث های بافته شده با یا اینکه با سخن بعضی از علماهایی که آنها عالم میدانند و در اصل عالم نیستند، آنقدر آن بدعت یا خرافات را برای خود دین و اعتقاد قبول کردند که هرگز از آن دست کشیدنی نیستند. برای همین سفیان ثوری یکی از علامه های مشهور اسلام میگویند بدانید که بدعتکار را شیطان از گناهگار دیده زیادتر دوست می‌دارد. یعنی خطر نفرانی که خرافاتی و بدعت
چی هستند از خطر نفرانی که دست به گناه کبیره میزنند زیادتر است. برای آنکه کسی که بدعت میکند او هرگز از آن توبه کردنی نیست. او این کار خود را ثواب میداند و گمان میکند که با این ثواب میگیرد. اما نفری که گناه میکند او میداند که این گناه است و او برای توبه کردن و اصلاح شدن شتاب میکند. برای همین آنهایی که از پی خرافات میروند آنها را اصلاح کردن خیلی دشوار است، برای آنکه آنها گمان میکنند که این خرافات نیست، این یک عبادت می باشد. و امروز هم خیلی ها هستند وقتی درباره بدعت سخن کرده می شود، علل خصوص آن بدعت هایی که در عبادت داریم و خیلی هم زیاد هستند. عجیبش این است که عبادت هایی که از روی شریعت قرآن و سنت هستند، مثل نماز ضحی خواندن یا نماز توبه خواندن یا نماز در وقت حاجت، نماز حاجت خواندن و نمازهایی که بعد از نماز شام تا خفتن همچون نافله خوانده می شود، این نمازها وجود دارد و ذکرهایی که پیامبر کردند، دعاهایی که برای قرض دار شدن و از قرض نجات شدن، برای از غم دور شدن، برای آنکه مشکلی ها آسان شدن، یا دعای سفر یا دعای بعد از طعام یا دعای رزق، این گونه دعاها خیلی زیاد هم هستند با سندشان در صحیح بخاری، مسلم و حتی در آیات‌های قرآن هم دعاها را پروردگار به ما خودش یاد می‌دهد. این دعاها هستند، اما اینها را کنار گذاشته یک گروه به یک دعاهای دست میزنند و یا به یک عبادت‌های دست میزنند که هیچ اصل در شریعت ندارد و همین را میگویند یک بدعت، یک خرافاتی که در شریعت وجود ندارد و شما آن را به قصد ثواب میکنید. و وقتی گفته می شود که این عمل بدعت است، درباره‌اش یگان حدیثی صحیح نیست، سخن صحابگان علما هم نیست، این به قریبی پیدا شد یا فقط در داخل تاجیکستان وجود دارد، میگویند از این چی ضرر دارد؟ یعنی من همین نماز رو میخوانم یا من همین دعا رو میکنم، از این کی ضرر میبیند؟ برای این کارم من ثواب میگیرم. انا این رو میگویند خطر یک نفری خرافاتی یا بدعتی که هرگز گناه بودن بدعتی خود را قبول ندارد، در حالی که در صحیح مسلم آمده از پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند ان اصدق الحدیث کتاب الله و احسن الهدی هدی محمد صلی الله علیه و سلم و شر الامور محدثاتها و کل محدثه بدعه و کل بدعه ضلاله و کل ضلاله فی النار. بدانید که راستترین کتاب این کتاب پروردگار است و درستترین راه، بهترین راه این راه و روش پیامبر صلی الله علیه و سلم هست و بدترین کارها و عملها این کارهای نوپیدایی هست که در شریعت دلیل ندارد و شما آن را ثواب گویان میکنید یا گناه گویان ترک میکنید و بدونید که هر کاری که نو پیدا کردید و عبادت شماریدید در حالی که در شریعت نیست، آن بدعت است و تمام بدعت ضلالت، گمراهی است و تمام گمراهی یعنی نفرانی که گمراه هستند آنها در دوزخ هستند. و از همه عجیبش درباره مبتدیان یعنی نفرانی که این عملها رو کرده ثواب میجویند، حدیث دیگری انس بن مالک است که میگویند این پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند ان الله حجب التوبه عن كل صاحب بدعه، پروردگار توبه را پوشانید، یعنی توبه نفرانی که صاحب بدعت هستند قبول نمی کنند، آنهایی که در بدعت خود مستمر و بردوام هستند و آن را ترک کردنی هم نیستند. و وقتی که به حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم نگاه میکنیم، با این معنا حدیث خیلی زیاد است، همش با همین یک جمله که کل محدثه بدعه و یا کل محدثه بدعه و کل بدعه ضلاله، چیزهای نوپیدای شمایی که دلیل ندارند این بدعت است و ضلالت است، یعنی برای آن شما هرگز فکر نکنید که ثواب میگیرید. و مشکلی ما چگونه که گفتیم سبب در آن است که نفرانی که بدعت و خرافات را در بین مردم پهن میکنند، پیش از اینکه بگویم یک مردمی عادی، نه نفرانی هستند که با این کارشان گفتیم نان میخورند یا صاحب
آبرو و عزت می شوند و هرگز از بدعت خود دست کشیدنی نیستند. و مشکلی در مردم بیچاره هم هست، مردمی که سالهای دراز دور از شریعت، دور از علم، دور از مساجدی که در آنجا کتاب صحیح بخاری و مسلم و احادیث پیامبر خوانده شود، دور از مسجدی که در آنجا کتاب‌های معتمد مذهب ابو حنیفه خوانده شود، دور از مساجدی که در آنجا کتاب‌های تفسیر ابن کثیر و طبری و دیگر از اینها خوانده شود زندگی کردند. برای همین مردم که در جهل زندگی کردند، برای آنها یک نفری که با یک سله یا با یک حجاب خود رو خیلی از نفران علم دار گیرنده می آید و این عمل ثواب دارد یا فلان کار ثواب دارد میگوید، خیلی زود آن را قبول میکنند. پس اینجا سبب اساسی مردم ما که چرا آنقدر خرافاتی شده و خیلی که گفتم اگر به خرافات هایی که در عزاخانه در عزاداری می شود نگاه کنیم شمار ندارد. این چنین خرافات ها در توی عروسی که داماد باید این را کند، عروس باید این را کند، آن را نکند. از همه بدتر خرافات هایی که درباره بیماری ماهانه زن ها هست که نباید زنی که بیمار شده است او حتی خمیر کند، نان پزد، خوراک خورد، چیزی دیگر، اما عجیبش روزه دارد می شود در حالی که روزه داری برای او گناه کبیره است. و خرافات هایی که در عیدها میکنند حتما باید سر قبر مرده ها در روز عید رفته شود و حتی خرافات هایی که یا بدعت هایی که او شرک اکبر است که میگویند در سر قبر باید برویم و حیوان را سر زنیم یا به مزار فلانی رویم و در آنجا توسل کنیم و در آنجا از ارواح طلب کنیم، اینها که کاملا شرک هستند. این گونه عمل ها زیاد هستند و مردم هم این رو پیروی میکنند و میگیم چرا اینقدر خرافاتیم، چرا اینقدر بدعت دارد نشر میشود و میشود. اول شده سببش همین جهل است که مردم بیچاره دور از علما ماندن، دور از درس هایی که در مسجد که بجای یک نوشته حکومت را در آنجا خوانده شود باید در آنجا آیت های قرآن کریم را، در آنجا احادیث پیامبر ذکر شود. نه اینکه امروز چگونه که حتی نفرانی که متنفر دین هستند عموما در زندگی آنها دین نقش ندارد، آنها یک خطبه آماده می سازند و به آنهایی که امام مسجد هستند به دست آنها میدهند. امامان مسجد بجای اینکه در آنجا قال الله و قال رسول گفته الله و پیامبر گفته شود میگیرند و دستنویسی یک نفری ببخشید دور از دینی، کاملا نفری که دشمنی حتی دین است میگیرند و در مساجد میخوانند. پس مردم از کجا باید از حقیقت دین بخبر شوند؟ از کجا باید بدانند که این خرافات است، این حقیقت ندارد و این کاری که کرده ایستادن هیچ ثوابی ندارد و برعکس ضلالت و گمراهی هست. البته اینجا باید برگشت به علم خوانی، به طلب علم کردن و باید برگردیم به اهل ذکر و یا اهل علمی که آنها میتوانند برای ما بگویند که این بدعت است، این خرافات است، این حقیقت دارد، این حقیقت ندارد. برای همین هم الله میگوید فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، وقتی چیزی را نمیدونید شما بپرسید، اما نه همه را. اهل ذکر آنهایی که صاحب علم هستند، چون صاحبان علم میتوانند برای شما احکام ها را از یکدیگریش جدا کنند و سنت را از خرافات و از بدعت جدا کنند. از پیش خود یک نفر را صاحب علم گویان بها داده هم نمی شود. اول شده یک نفر صاحب علم بودنش را از گذشته او میفهمیم که این انسان چگونه علم را به دست آورد. برای آنکه یک خرافات دهشت دیگر داریم. در ما در تاجیکستان یک نفر اگر ملازاده است، پدرش ملا گذشت، مادرش ملا گذشت، بابایش و بابا بزرگش گفته ملا گذشت، دیگر از او فتوا میگیرند که گویا که او هم دیگه صاحب علم است، این که فرزند ملا است باید ملا بشود، در حالی که اینجا یک نفر رو برای طلب علم ببخشید عالم اعلان کردن نه به پدر و مادرش نگاه کرده می شود، بلکه به خود همان انسان که این انسان در کجا تحصیل گرفت و این چنین آیا سخنی که او میگوید در حقیقت امانت دار است و حقیقت رو میگوید یا بعضی چیزها رو پنهان میکند. برای آنکه متاسفانه داریم نفرانی که حتی علم داشته باشند هم بعضی از مسئله های مهم رو شاید برای آبروی خود، شاید برای
آنکه این مسئله رو گویند خودشان که در همین مسئله غوطه خورده‌اند آبروی خودشان میرود یا مسئله دیگر حقیقت رو هم پنهان میکنند. پس در مسئله دانستن بدعت و خرافات نباید هرگز رفته از یک نفری بیسواد یا از یک نفری که او همیشه یک طرف صحبت میکند یا یعنی گفته چیزهایی میگوید که برای روش خودش هست، برای خود را پیشبری میکند، نباید از او پرسیده شود. از یک عالم عادل منصفه که او یگانه مقصدش رسانیدن امانت الهی، امانت علم باشد، از او پرسیده شود. و خودمون هم عزیزان هر جایی که به یک حدیث دست زدید دیگر یک خرافات از بین میرود. برای همین سند حدیث در خاطرم نیست، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن هر حدیثی که از من ترک کردید و جای آن یک بدعت می آید و هر حدیثی که شما گرفتید یک خرافات اگر مفهوم مخالفش بگیریم می رود. ما هم دیگر امروز اینترنت داریم و کتاب های حدیث را از اینترنت ها پیدا کرده می شود. اگر بعضی از حدیث های هستند که حتما باید شرح آن حدیث را خونید، اما حدیث هایی که درباره دعا هست، درباره نماز ها هست، درباره اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم کدام عبادت ها را میکردند خیلی زیاد هستند و فقه مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هم در این باره پیدا کرده می شود. اما با زبان تاجیکی تقریبا کتاب هایی که دعاها را از صحیح بخاری و مسلم گرفته شده باشد، از مصدرش گرفته شده باشد خیلی کم است. برای همین این را می شود با زبان فارسی یا با زبان روسی یا با زبان های دیگر در اینترنت گفتگو کرد. یعنی حتی یک حدیث اگر هر یکی ما یک روز بخوانیم بدانیم که الکی یک خرافات از بین می رود. اما ما که دیگر عادت کردیم که یک نفر به ما کاملا آورده رساند، اینجا چیکار می شود؟ زیادی فلانی گفت این را بدعت گفت، این بدعت است، فلانی گفت این کار ثواب داشته، ثواب دارد. و اینجا مسئله ثواب دارد به جای رسیده است که نمازهای 100 رکعته، نمازهای 1000 رکعته، نمازهای 150 رکعته، علی خصوص ماه رجب آمده ایستاده است. در ماه رجب شب رغائب یا شب دیگر، شب معراج باید 100 رکعت خوانده شود، 200 رکعت خوانده شود. یک چند نمازها داریم، در حالی که این نمازها در حتی کتب مذهب امام ابو حنیفه هم یگان تش رو پیدا کرده نمیتوانید. در یگان کتاب سنن پیدا کرده نمیتوانید که فلان شب را پیامبر گفتند که 100 رکعت شما نماز خوانید، فلان روز را پیامبر گفتند که شما باید 150 رکعت از شام تا خفتن بخوانید و هزار و چند بار این سخن را گویید. درباره سبحان الله، الحمدلله، الله اکبر، لا اله الا الله، صلوات فرستادن، اینها همش آمدگی هست. اما کارهای زیادی که علل خصوص در شبهای معین کرده می شود و آن هم با قصد ثواب و دسترخوان کلان آراسته می کنند. در آنجا حتما یک مولای کلانی نشسته است که او دیگر امر میکند که الان پس از خوراک برمیخیزیم، 100 رکعتی نماز میخونیم، 100 تاگی صلوات میفرستیم یا چیزی دیگر، در حالی که این رو به خاطر ثواب میکنند، بجز گناه چیزی دیگری نمیگیرند. برای آنکه پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث مسلم میگویند که کل بدعت ضلاله و کل ضلالت فی النار، این کارهای نوپیدایی که شما ثواب گفته حتی میکنید گمراهی هست و در آتش جهنم است، از این هیچ ثواب شمایان نمیگیرید. و مسئله دیگر اینجا هست که چه خیلی که گفتم مشکلی در رسانیدن دینم هست و مویان روز از روز داریم عالمان خود را یکی پریشان در کنج زندان، دیگر مهاجر در یک کنج از کنجهای کشور دیگر به خاک و لای آلوده است میبینیم و علمای ربانی روز از روز دارند کم میشوند و یا اینکه صداهای آنها قطع میشود و به جای آنکه در مساجد چگونه که گفتم صدای علما برآید، در آنجا قرآن و سنت و از حقیقت دین گفته شود، نوشتجاتی کیم کدام دشمنان دین رو خوانده می شود و به جای اینکه در مسجدها بعد از نماز عصر و بعد از نماز بامداد موعظه ها شود برای طلبه ها، برای دیگران، در مسجدها ذکر و دیگر از تعریف و توصیف حکومت دارا می شود و به جای اینکه در تلفن ها حتی در خانه اهل بیت با هم نشینیم بگوییم که ببینیم یگان حدیث یگان عالم شهر داده است، یگان عمل دیگر است، با هم می نشینیم از پای تماشا کردن بای بیس پراویل یا فوتبال یا یگان نمود سریال هایی که هیچ برای ما نه در زندگیمون نه در آخرتمون فایده می دهد و اینها سبب می شود که خیلی خرافات ها به زندگی ما آید و حیات ما رو
تا جای تن کند که یک چند خواهر خودشان به من میگویند همین کار در خانه ما شد، من شنیدم که طلاق می افتیده است، اکنون ما باید نکاح کنیم یا نه. یعنی بعضی کارها رو شنیدن که گویا که آن کار کرده شود دیگر زن و شوهر به هم طلاق می افتند. و بعضی ها میگویند من به گناه کبیره روبرو شدم، برای اون که غسل نکرده همین روز خوراک پختم، شنیدم که کسی که غسل نکرده خوراک میپزد بعد از ماهانه یا بعد از چیزی دیگر خوراک او حرام میشده است. یعنی دلیل های اینها از کجا؟ از خشتومنم شنیدم، از مادر بزرگم شنیدم، از پدر بزرگم شنیدم، در حالی که این چیزها اساس ندارد و نباید خود را از پس این خرافات اینقدر ناراحت کرد و بگوییم که ما باید این کارها را کنیم و یا اینکه نکنیم. علل خصوص روزهای سه شنبه، روزهای چهارشنبه این گونه خرافات ها برای روزها خیلی زیاد است. روز سه شنبه این کارها حرام است، روز چهارشنبه سر شستن و لباس شستن حرام است، بعد از این وقتها بعد از عصر این کارها را کردن ممکن نیست، بعد از شام این کارها را کردن ممکن نیست. و یکی از خواهران بودن یا مادر عزیز بودن میگویند هر کسی که فرزندش در جوانی مرده است از عصر تا شام اگر خوراک خورد برای مرده ضرر میرسانیده است. هیچ اساس نداره. یعنی مادر باید همیشه از عصر تا شام روزه گیرد تمام عمرش که بار فرزند او در جوانی مرد. این خرافات ها دارند هر روز زیاد میشوند و گوینده های خرافات هم خیلی زیاد میشوند، در حالی که درباره دین ندانسته یا اینکه شما میدانید که سخنی که کرده ایستاده دلیل ندارد، از پیش خود این کار ثواب دارد این را بکنید، این کار گناه است این را نکنید گفتن، این خود مردم را به ضلالت کشانیدن است، مردم را از اهل بدعت کردن است. و پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند هر کسی که به سنت صحیح به گناه مردم را دعوت کرد، سبب پهن شدن همان گناه در بین مردم یا خرافات شد، بدانید که تا روز قیامت هر کسی که همان گناه را میکند او هم شریک شدن میگیرد. و الله هم در قرآن کریم در سوره نحل میگوید لیحملوا اوزارهم کاملة یوم القیامه و من اوزار الذین یضلونهم بغیر علم الا ساء ما یزرون. اونهایی که مردم را به گناه دعوت میکنند، به خرافات، به گناه، به بدعت، هر چیزی که خلاف شریعت است یا خلاف شریعت نباشد هم در شریعت نیست و اون رو ما شریعت گویان انجام میدهیم، بدونید که اونها بجز اینکه گناههای خود را همش را جوابش را در روز قیامت دهند، برای آن سزای عملشان را گیرند، این چونین جوابگر هستند به گناه نفرانی که آنها را بدون علم گمراه میکردند. یعنی ما میدانیم که در این جاده علم نداریم، چرا شتاب میکنیم به کسی نه این ثواب دارد این گناه دارد میگوییم، یا میدانیم که مادر ما، مادر بزرگ ما، پدر بزرگ ما از اهل علم نبود، او اصلا حق فتوا دادن یا اینکه این حلال و این حرام گفتن نداشت، چرا سخن او را گرفته همچون دین و دیگران میرسونیم. اینجا مسئله خیلی که گفتم چگونه که خیلی زیاد جهل در بین مردم روز از روز افزوده است و امروز هم می افزاید، سبب خرافات شدن مردم است و پهن شدن سنت حقیقت دین را وقتی نمیگویند به جای این با خرافات مشغول هستند، علل خصوص نفرانی که از علم بیخبر هستند یا علم را ناکافی گرفتند و بعداً خود را صاحبان علم میگویند، انا اینها سبب میشوند که مردم به قصد ثواب به هزار و یک گناه رود و به قصد گناه نگرفتن هزار و یک چیزی که مباح است آنها آن را ترک کند. و در سوره نحل در قرآن کریم آمدگی هست، در سوره نحل بود اگر خطا نکنم، الله میگوید ولا تقولوا لما تصف السنتكم الكذب هذا حلال و هذا حرام لتفتروا على الله الكذب ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. هرگز هرچی به زبانتون آمد از دروغ این حلال است این حرام است نگویید. وقتی از پیش خود بدون علم این حلال است این حرام است میگوید، این افترا به الله است. شما پروردگار رو تهمت کرده ایستاده اید که گویا پروردگار این را حلال و این را حرام گفته باشد. و نفرانی که به الله تهمت میزنند، چیزی که حلال نگفت حلال میگویند، چیزی که حرام نگفت حرام میگویند، یا از نام شریعت صحبت میکنند، لا یفلحون،
هرگز آنها رستگار نمیشوند، هرگز آنها نجات نمییابند. پس در مسئله خرافات خیلی عادت کردیم، نه من این رو شنیده بودم، نه من این رو میدونستم، به من مادر بزرگم گفته بود. با همین خرافات ها روز از روز دارد زیاد شدن میگیرد. و چیزی دیگر در ما شاید در تاجیکستان، شاید در دیگر جایها هم باشد که خیلی با یک نفر مرید شدن، یک نفر را برای خود آنقدر الگو گرفتن که گویا او پیامبر باشد، هرچی او گفت این را قبول کردن خیلی زیاد است. برای همین هم خیلی زیاد هستند از خواهران عزیز، از برادران، که وقتی گفته می شود که همین چیزی که گفته ایستاده اید در شریعت اصل ندارد، مثلا درباره مولود میپرسند. مولود در کتاب مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هم میتوانیم گفت و گفت کنیم، در تمام کتاب های سنن هم میتوانیم گفت و گفت کنیم. در یگان جا آمدگی نیست که پیامبر برای جشن گرفتن مولود فرموده باشند و یا ثواب دارد گفته باشند و یا صحابگان نشسته امروز روز مولود پیامبر است گویان همه دعاخوانی و صلوات فرستی کرده باشند. در یگان جا پیدا نمی شود. حتی عجیبش در این است که خب به کدام کتاب های تاریخ از تاریخ طبری نگاه کرده تا سیره ابن هشام و تاریخ های دیگر نگاه کنیم، از بدایه نهایه ابن کثیر، یعنی تاریخ های معتمدی مذهب اهل سنت و جماعت، میبینید که در تولد پیامبر بین علما اختلاف است. بعضی ها میگویند 9 ربیع الاول، بعضی ها میگویند 12 ربیع الاول. روز دوشنبه بودنش به این هیچ شک نیست، در این باره حدیث ثابت است، اما در تاریخش آیا 9 ربیع الاول است یا 12؟ مردم حتی تا همین روز 100% کسی نمیگوید که همین روز تولد پیامبر است، برای آنکه پیامبر وقتی که تولد شدن پیامبر نبودن و مردم وقتی که پیامبر که نبودن به این چیز اونقدر اهمیت نداده بودن. هر چیزی که نسبت پیامبر خیلی زیاد اهمیت داده می شود از همون روزی که پیامبر خودشان را پیامبر اعلام کردند. و اینجا به بعضی خواهر و برادران وقتی میپرسن از روی امانت علمی که امشب شب مولود است ما جمع میشویم، صلوات خوانی میکنیم، دعا میخوانیم و کارهای دیگر، وقتی گفته میشود که اینجا یگان دلیل در این باره نیست، وقتی دلیل ندارد و گمان میکنید که ثواب دارد و پیامبر از این روحشان شاد میشود، این بدعت است. میگویند فلانی دامولا آخر این کار رو میکنند، فلانی یک زیایی مشهوره که در تاجیکستان هستند و ما سالها هم به علم ایشان خیلی احترام میگذاریم، هم به عملهایشان که در حقیقت در بین مردم عملهای زیاد کردن. یا فلانی که استاد من است، باز میگن از شما هم بهتر میداند، او میگوید مولود باکی ندارد. اینجا مسئله شریعت است و اطاعت کردن عالم خود و یا یک استاد خود است که آیا این نفر رو اطاعت میکنیم و یا گفته شریعت رو. اگر گفتید نه شریعت اگرچه این رو بدعت گفته باشد هم یگان دلیل نباشد هم من قبول میکنم، پس عیناً مثل همون نصرانی ها هستیم که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. یعنی مسیحیان چرا اینقدر گمراه شدن، دور از رحمت پروردگار رفتن، برای اون که احبار و رهبان علمای خود و عابدان خود، نفرانی که خیلی به عبادت مشغول بودن، برای خود ارباب قبول کردن، یعنی برای خود همچون یک پروردگار قرار دادن. چگونه؟ هر چی که آنها میگفتن قبول میکردن، در حالی که خلاف انجیل بود، خلاف گفته های عیسی پیامبرشون بود، ولی گفتن این عالم است، این هر چی گفت ما همین رو قبول داریم. انا همین نمود به خرافات داده شدن هم در تاجیکستان ما زیاد است. یعنی یک عائله یک دامولا رو برای خود همچون ببخشید احبار و رهبان قرار داده است، او هر چی که گفت همان شریعت است. لیکن شریعت رو ما از زبان صاحب شریعت باید بگیریم. اولا پروردگار شریعتش رو در قرآن برای ما رسانید و با زبان پیامبرش و بقیه که از پیامبر بعضی چیزها برای ما پنهان بود، دیگر صحابگان پیامبر تابعین صاحبان مذهب علما اینها رو پیدا کردند و به ما رسانیدند. وقتی در ما احادیث پیامبر است، گفته پیامبرمون است، گفته پروردگارمون است و آن خلاف سخنی هست که یک عالم ما و یا یک نفری که ما خیلی از اهل دین میدانیم اون است، چرا اینجا میگویم نه من سخنی این دامولا رو یا اون عالم رو میگیرم، چیزی که شما از شریعت میگویید قبول ندارم. عیناً همان مثل نصرانی های هست که رهبان خود را، علمای خود را، سخنش را شریعت میدانستند، برنگشته به اصل کتابشان و سخنهای پیامبرشان. پس اینجا طبیعت مردم ما هم برای خیلی از خرافات ها را برای خود دین قبول
کردن مساعد شده است که حتی بعضی ها میگویند نه، اولادی من، خش و تبار من همگی با همین راه آمدن، من هم با این چیز دوام میدهم. و مشکلی می شود به اینکه ما به جای اینکه ثواب گیریم پی در پی به گناه آلوده شدن میگیریم. و وقتی گفتیم درباره فرق بین بدعت و خرافات و حقیقت دین، عزیزان حقیقت دین را از قرآن کریم، از سنت پیامبر، از سخنان صحابگان، از سخنان علما که هرگز صاحبان مذهب هم از مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شروع کرده از زمان پیامبر دور نیستند، آنها نیز از تابعین هستند، این را پیدا میکنیم. اما کتاب هایی که پس از 400 سال پیامبر، پس از 500 سال پیامبر و کتاب هایی که سالهای 90 و دیگر 92 نوشته شد و در آنجا دعاهای زیاد، نمازهای زیاد به یگان دلیل نوشته رفتگی هستند، وقتی کفت و کوب میکنید هیچ اساس ندارد. و درباره ماه رجب چگونه که گفتم خرافات های زیاد است. درباره ماه سفر خرافات های زیاد است و حتی بعضی از عمل های هست که آن را به قصد ثواب کرده می شود در حالی که هیچ ثواب ندارد. بدتر از همه حتی عمل های شرکی را، آن هم که شرک اکبر است و انسان به توبه اگر از دنیا رفت دیگر هیچ امیدی برای نجات یافتن او نیست، همچون عبادت و نزد مزارها رفتن و در آنجا لطچه بستن و خوراک پخته به سر قبرها بردن و گویا که روح آمده از آن خوراک میخورده باشد، کاملا ضد شریعت است. اینها رو هم قبول کردیم. برای همین راه نجات از خلاص شدن از بدعت و از خرافات این یگانه برگشتن به علم، برگشتن به صاحبان علم است. وقتی خودمان به علم برگشتیم و به صاحبان علم برگشتیم و به جای تعصب کردن و یک نفر رو دیگر فقط همین میداند کسی نمیداند گفتن، به دیگر علما و صاحبان حدیث و قرآن برگشتیم، میبینیم که روز از روز وقتی سنت می آید دیگر به خانه ما نور هم آمدن میگیرد و خرافات که رفت ظلمات هم رفتن میگیرد. و درباره مثلا درباره جن زدگی پیشتر هم یک صحبت داشتیم. خرافات هایی که درباره جن زدگی هست و دعا و یک چند نمود تومور هایی که هست که بحث تومور هم یک مسئله جدی خرافاتی در تاجیکستان است که در این باره کاملا باید صحبت کرده شویم. میبینیم که در تاجیکستان شاید کشوری هست که از همه زیاد مردم و بیماری های جن زدگی روبرو میشوند، بیماری های روانی که 100% میدونند به سبب جن یا جادو یا سحر شده است و سببش هم همون خرافات ها هست. اگر ما به ذکر صبح و شامی که پیامبر گفتن در سنت آمده است به آن دست زنیم، به جای اون ملچه هایی که به دست میبندن یا لطچه هایی که به گردن و تو مرچه و چیز دیگر میکنن، 1001 بار مایان از شر این همه بدی ها هم نجات میشویم. اما عزیزان مسئله دیگر این است که وقتی گفتیم بدعت، نه همه چیز رو میشود بدعت گفت. بدعت رو وقتی گفتیم برای آنکه بعضی از برادران هستند یا خواهرانی هستند که آنقدر در مسئله بدعت جدی گرفتن، بعضی چیزهایی که مسئله اختلافی است، بعضی از علما میگویند در این باره دلیل هست، دلیلش رو قبول داریم، بعضی از علما میگویند دلیلش رو قبول نداریم، این رو هم میگیرند و به همه اعلام میکنند که بدعت است. برای همین مسئله بدعت هم مثلا درباره نماز تسبیح خواندن، درباره نماز تسبیح جمهور علما مستحب میگویند، دربارهش حدیث عباس هم هست، پیامبر صلی الله علیه و سلم به عمویش نمود نماز را یاد دادگی هستند که این نماز را جمهور علما مستحب میگویند. بعضی از علمای معاصر میگویند نه، حدیث در این باره ضعیف است یا خلاف اصل است، که بعضی برادرها کاملا این نماز را میگیرند و میگویند این نماز بدعت است، در حالی که مسئله اختلافی است. و وقتی مسئله اختلافی است نمیشود طرف مقابل را تو بدعت گویان تهمت زد. یا درباره شب 15 ماه شوال که شب براءت میگویند، دربارهش حدیث آمدگی هست و اختلاف بین علما هست. ایده از علما حتی در آن شب نشستن را ثواب میدانند، اما تنها به تنها در خانه ها ایده میگویند نه، حدیث ضعیف است که این را هم بدعت گفته نمی شود. لیکن نمازهای چگونه که گفتم 100 رکعته و 150 رکعته یا شب
یکم پنجشنبه یا جمعه شب رجب که شب رغائب میگویند، یا شب معراج که بعدنش هست که خود معراج کی بود، در این باره هم بین علما اختلاف است، یا شب قدر که حتما باید 100 رکعتی نماز خوانده شود، یا تحفه رسول نمازی که حتما بعد از نماز شام گویا خوانده می شود. درباره این چیزها هیچ اصلی نیست و تمام علما اتفاق هستند که این مسئله های بدعتی هست. در این باره در یگان جا دلیل ثابت آمدگی نیست. پس حتی بدعت هایی که اتفاقا تمام علمای اهل سنت و جماعت تمام مذاهب آن را بدعت میدانند، در ما خیلی زیادی هستند که همچون ثواب کرده می شود و کارهایی که مثل پس از در روز چهارشنبه یا اینکه پس از نماز عصر شستشو کردن، لباس شستن، زنی که عادت ماهانه دارد خوراک پختن، نان پختنش، این کارها که تمام علما اتفاق هستند که مباح است، حلال است، خیلی زیاد مردم خرافاتی اینها رو حرام میدانند و درباره این خرافات ها اگر کتاب نویسیم شاید یک مجلد 10 مجلده شود که خرافات های ما حد و کنار ندارد. ولی چگونه که گفتیم هرچه خرافات زیاد شد، هرچه در خانه یک نفر خرافاتی است، زندگی اون خانه به تنگ می آید که حتی خواهر میگوید اگر پس از نماز عصر مبادا لباس کودکمان رو شستیم یا اینکه در خانه یگان روبوچین کرد، میگوید همون روز در خانه ما از دست مادر بزرگ قیامت می شود که چرا در این وقتی که این کارها حرام است برکت خانه رو میبرد، رزق رو میبرد، این کارها رو کرده ایستاده در حالی که هیچ اساس ندارد و جز خرافات چیزی دیگری نیست. و اینجا درباره بدعت و خرافات هر چی سخن کنم هم خیلی خیلی چیزهای دیگر میماند، ولی عزیزان بیایید برمیگردیم به سوالها. پس از سوالهای شما اگر چیزی مون حتما اون رو هم بررسی میکنیم و میتوانید سوالهای خود را که مربوط به موضوع باشند، برای اینکه بعضی سوالها هست که هیچ رابطه به موضوع ندارد و یگان فایده برای سوال کننده هم برای من هم ندارد، اون سوال ها باشد البته اون رو میگذاریم، ولی سوال هایی که رابطه به موضوع رابطه دارد و یا اینکه جوابش برای شمایان مهم است انشالله در پاسخش در حد توان هستیم. لطفاً بگویید بدعت و خرافات از هم فرق میکنند یا اینکه یک هستند؟ تشکر. درباره بدعت و خرافات اصلا اگر به اصلش نگاه کنید هیچ فرقی نمیکنند، هر دو هم بافته مردم هستند، بافته مردم در اعتقاد در حاصل کردن ثواب یا دور کردن گناه. بدعت هم همون چیزهای نوپیدایی هست که مردم اون رو میگیرند و به دین تبدیل میدهند، اما خرافات حتی پیش از اسلام هم گفتیم آن چیزی که به اسلام محض گفته می شود که این عمل در اسلام است در حالی که در اسلام نیست، این بدعت می شود. لیکن خرافات رو از همینجا کمی فرق کرده می شود که عقیده های باطلی که پیش از حتی آمدن اسلام هم مردم خرافاتی بودن و بافته های خود را به اسلام اگر نسبت ندهند هم نه این کار ثواب دارد و یا این کار گناه است گویان انجام می دهند. سوال دیگر: سلام علیکم و رحمت الله. خواهرم مسلمه، خواهر عزیزم، من یک برادر اسلامی شما از داخل دوشنبه شما را تماشا داریم. خواهر عزیزم، زن در وقت بیماری زنانه خمیر کردن و در تنور پخته کردن ممکن است؟ یعنی التماس جواب می دادید. برادر عزیز، چگونه که در داخل برنامه گفتن، اولا سپاس از آن که با آن همه غوغایی که در تاجیکستان هست شما در داخل تاجیکستان آن هم به برنامه‌ای که در پیام می رود گوش دارید. پروردگار برای هر یک کلماتی که می شنوید اجر عطا کند و به تمام دیگر شنوندگان عزیز درباره ماهانه یا درباره حیض که زن نباید لباس شوید، نباید خمیر کنند، نباید نان بپزد، همش خرافات دروغ است، یگان اساس ندارد. در وقت حیض بودن زن برای او اول شده نماز خواندن حرام است، روزه گرفتن حرام است، حج کردن، طواف کردن حرام است، اینچنین همخوابگی حرام است. لیکن قرآن خواندن در نزد جمهور علما حرام است، نباید قرآن را به دست گیرد و نباید قرآن را خواند. در نزد تمام صاحبان 4 مذهب یگانه به مدرسه و یا به معلمه اجازه میدهند، اون هم قبل در مذهب امام مالک است. اما اینکه این عادت هست، یعنی پختن و خوردن و خمیر کردن و اینها همش عادت است. برای این در یگان جا آمدگی نیست که زنی که حایضه است نباید نان بپزد، خمیر کند. یعنی این مسئله یک مسئله خیلی وسیع است در تاجیکستان که گویا که این کارها همش حرام است. برای این یگان دلیل هم نیست، همش خرافات است. کسی که میگوید بدون دلیل از نام دین میگوید، یعنی این کارها
کارهای عادی. ما عبادت داریم و عادت داریم. کارهایی هست که همچون عبادت انجام میدهیم و آن عبادت برای زن حایضه تقسیم می شود. عبادت هایی که کردنش عموما ممکن نیست، مثل نماز خواندن و دیگر روزه گرفتن، و عبادت هایی که برای زن حایضه کردن آن جایز است، مثل ذکر صبح و شام کردن و تسبیحات گفتن. و عادت ها داریم. از آن عادت ها هم یگانه یک جاشوی با زن و شوهر را اسلام حرام کرده است، درباره‌اش در سوره بقره آیت است. آن هم چقدر حکمت ها دارد. اما بقیه عادت هایی که هست، مثل خوراک پختن و خوردن و اینها، برای زن حایضه همش جایز است و یگان دلیل ندارد. سوال دیگر: مولود پیامبر را جشن گرفتن یا زادروز خود را جشن گرفتن بدعت است یا نه؟ درباره مولود پیامبر چگونه که گفتم، در یگان کتاب از کتاب‌های سنن و یا کتاب‌های فقه پیدا کرده نمی‌توانید که صاحبان مذهب از جمله مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و یا شاگردانشان ابو یوسف و محمد و زفر و اینها اجازه داده باشند که مولود را بکنید و ثواب میگیرید. و در یگان حدیث پیدا نمی‌شود که پیامبر گفته باشند جشن تولد مرا گیرید و ثواب میگیرید. و این تقریبا پس از 400 سال وفات پیامبر پیدا شد، اون هم بعد از داخل شدن فاطمیین و یا فارزبان هایی که با جشن بعضی از جشن ها رو گرفتن، خواستن که به مردم خودشان را خوب نشان دهند، چون معامله مردم با آنها خیلی بد بود. بعد از آن حادثه های تاریخی که شد که مسئله خیلی وسیع است. پس درباره بدعت از من همچون یک نفری که مقداری از علم با خبر است، که البته که هرگز من ادعای عالمی نمی کنم، پرسیده در یگان جا یگان دلیل صحیح نیست که جشن مولود باشد و این چیز بدعت است و برای این یگان دلیل پیدا کرده نمی شود. اما درباره جشن تولد را همچون ثواب نه همچون یک عادت جشن میگیرند، لیکن این رو بدانیم که عادت ها، عرف و عادتی که خلاف شریعت هست، آن عرف و عادت دیگر قبول نیست. زمان عرف و عادت را ما قبول داریم و گناه نیست میگوییم که خلاف شریعت نباشد. جشن تولد از کجا پیدا می شود؟ اولا تقلید به مسیحیان، برای آنکه در اسلام ما جشن تولد وجود ندارد و انسان جشن تولدش هر روز است. در ما عقیقه وجود دارد. در روز تولد کودک تولد شد، پس از 7 روزش برای آنکه کودک نوزاد آمد، برای پسرچه 2 گوسفند کشته پخته به همه خویش و تبار و نزدیکان میدهند. برای دخترچه 1 گوسفند میکشند و صدقه میکنند و مقدار موی سرش، و این چنین مردم را به ضیافت دعوت میکنند. این چیز در ما هست. لیکن اینکه هر سال همین روز او تولد شد گویان کردن، این همون تقلید به مسیحیان است که آنها خیلی زادروز دوستدار هستند و خیلی در این روز به گناه ها هم دست میزنند، چون این چیز در ما نیست، باز در مسیحیان هست و به آنها تقلید کرده. دیگر بعضی میدونیم که در زادروزها اساسا خیلی زیادی ها به گناه ها دست میزنند. این چیز هم بهترش کرده نشود و گفته هم میتوانیم که بجز تشبیه و یا اینکه مانندی کردن به کفار چیزی دیگری نیست. اما بجای این، اگر بعضیا میگویند من فقط میخواهم کودکم رو خرسند کنم، یعنی جشن زادروز گرفتن من برای کودکم یا برای مادرم فقط خرسند کردن او. عزیزان، میتوانیم هر روز خرسند کنیم، هر ماه خرسند کنیم، در چند ماه یک بار خرسند کنیم. بهتر از همه در 2 عید، عید رمضان و عید قربان، که پیامبر حتی در این روزها رقص کردن دخترچه ها رو دیدند و من نکردند. حبشه بچه های سودانی وقتی در مسجد مثل رقص یک بعضی مسابقه ها یا حرکت های به رقص مانند که اساسا مثل ورزش است میکردند و اون اجازه دادن و حتی دایره زدن اجازت است. بیاید تمام خرسندی، تمام هدیه های خود را در این عیدها دهیم. اما گفتید نه، در همین روز مخصوص، این روز مخصوص برای مسلمان ها وجود نداشت، ندارد هم، و این یک تقلید به مسیحیان است. سوال دیگر: میگویند تسبیح بدعت است، پیامبر باشند تسبیح رو با انگشتانشان میگفتند، تا چه حد این درست است؟ درباره تسبیح گفتن با انگشت، آره، پیامبر صلی الله علیه و سلم با انگشت تسبیح میگفتند و در سنن ابو داود هم آمده است که پیامبر میگویند ای زنها با انگشت های خود تسبیح گویید و این انگشتان برای شما شهادت میدهند. اما تسبیح همون ملچه میگوییم، در ما در عرف ما ملچه میگویند تسبیح هایی که ساخته شدن از پلاستیک یا بعضی از سنگ ها. اینجا فرق میکند. بعضی ها برای شماره را گم نکردن،
شماره رو گم نکردن که 100 بار من استغفار کردم، 70 بار استغفار کردم یا 100 بار صلوات فرستادم یا 33 بار 34 بار سبحان الله گفتم، آن را استفاده میکنن. نه برای آن که آن چیز مقدس است و سنت است، برای شماره رو گم نکردن. اینجا بوکه ندارد. و وقتی که همسر پیامبر زینب بنت جحش یک چند سنگچه ها رو گرفته میشمردند و با آن ذکر میکردند که شماره ها گم نشود، پیامبر آن را انکار نکردند، گفتند بجای این سبحان الله و بحمده عدد خلقه و زینت عرشه و مداد کلماتی، همین رو گفتی جمع همین شماره ها رو میگیرد. یعنی پیامبر نگفتند که سنگچه ها رو گذار این بدعت است، نگفتند، فقط گفتند بجای این شماره های زیاد رو اگر گفتنی هستی همین دعا رو بخوان. برای همین برای شماره رو گم نکردن گفتید با که ندارد. اما در ما مشکلی در آن است که همون تسبیح یا همون ملچه های قطار شماره را مقدس میدانند. به زمین پرتافتن ممکن نیست، او باید دائم آویزان باشد. یک چیزی مقدس میگیرند بوسه میکنند، بعضیا میگیرند و این از فلان ایشان تسبیح فلان گویم به چشمانشان میمالد. انا این رو میگویم بیچونی چرا تسبیح در اینجا بدعت است، هیچ اساسی ندارد که شما همان شماره ها رو گرفته یا همان ملچه های در یک رسمان گذرانیده رو گرفته به چشمتان مالید و این رو فقط بالای بالین گذار، این رو فقط آویزان کرده گوید. انا اینجا بدعت می شود. اما فقط برای گم نکردن شماره یک چیز عادیه که من فقط برای شماره رو گم نکردن استفاده میکنم، برای اون که انگشت برای بعضی از مادر بزرگ و پدر بزرگانی خیلی سینشون رفته مشکل است، اینجا انشاءالله این و بدعت داخل نمی شود، برای اون که فقط به خاطر شماره است. السلام علیکم. ناخن را شب گرفتن گناه میگویند، درست است یا نه؟ و علیکم السلام. هیچ اساسی ندارد. ناخن را شب است، روز است، صبح است، شام است میگیرید. این چنین فقط باید روز جمعه گرفته شود. روز چهارشنبه سه شنبه ناخن گرفتن حرام است. نماز شب اگر بعد از خفتن گرفتید یا بعد از شام گرفتید دیگر به چیز تبدیل می شود. یگان اساس ندارد. این چنین ناخن ها را باید به پیش دروازه یا به درآمدگاه باید گرانید که وای گویا درخت می شود و دجال را در آمده نمیماند. هیچ اساسی ندارد. سوال دیگر، در تاجیکستان جشن سده را میگویند قید کند گناه نیست. او ملاهای دموکراتو نمیدانم جشن سده حتی چی است، اما جشن همچون جشن ما فقط دو جشن داریم، یکی عید قربان و دیگر عید رمضان. بقیه هیچ جشن نآمده است مگر اینکه روزهای مخصوص مثل تولدی، یعنی عقیقه برای کودک نوزاد، تولد کودک و کودک نوزاد یا روزهای توی که در آن ولیمه میدهند. آیا سه دعا بعد نمازها بدعت است؟ از این چنین دست جمعانه دعا بدعت است؟ بعد دعا دست بروی کردن بدعت است؟ اگر نه دلیلش کدام است؟ آیا سه دعا بعد نمازها بدعت است؟ کدام سه دعا را نفهمیدم چرا در نظر دارید، اما دعای دست جمعانه با که ندارد. دعای دست جمعانه پیامبر کرده بودند. مشکلی دعای دست جمعانه که هر نماز بعد از نماز 5 وقته میکنند، یعنی بعد از هر نماز حتما باید امام نشیند، مقتدیان نشینند و دعا نکرده بیرون برآمدن ممکن نیست. انا این رو گفته می شود بدعت است، چون پیامبر هرگز نگفته بودند که بعد که سلام میدیم همه باید یک جای دعا کنیم. پیامبر دست جمعانه دعا کردند و وقتی که موسی دعا میکردند خودی هارون هم آمین گفتند. دعای دست جمعانه است، این را بدعت گفته نمی شود که برابر دعا کنیم اجابت شود. اما بعد از هر نماز 5 وقته یا نمازهای جماعتی حتما نشسته دعا کنیم و این دعا را نکردید گناهگار میشوید. انا در این باره هیچ دلیل وجود ندارد. و درباره بعد دعا دست بروی کردن، یعنی دعا دست ها را بروی مالیدن، در این باره من یگان دلیل ندیدم، لیکن قول بعضی از علما رو شنیدم که این آداب دعا است. ببخشید خواندم که درباره دست را به روی ها مالیدن و بعضی از روایت ها آوردگی هستند، ولیکن متاسفانه روایت هایی که دست را به روی می مالیدن تقریبا یگان تاش سندی صحیح ندارد. اما بعضی در کتاب‌های فقه حنفی هم هست که روی را مالیدن این یکی از آداب‌های دعا است و هیچ باکی ندارد. به هر حال اما اینکه پیامبر دعا کردند و دستشان را برداشتن، دستشان را بالا برداشتن، این همش هست. بعد از این دستشان را بر رویشان مالیدن، انا اینجا مسئله اختلاف است. آیا بدعت دو نوع نمی شود، حسنه و سیئه؟ وقتی که بدعتی حسنه و سیئه میگوییم اینجا یک سوء تفاهم می شود عزیزان، برای اینکه بعضی گمان میکنن
بدعت حسنه هر چیزی که ما از خودمون اختیار کردیم و اون رو مردم میکنند و یک فایده دارد، مثل بعضی از نمازها حسنه هست. در حالی که بدعت اگر به حسنه و سیئه جدا شده باشد، هم حسنه بدعت هایی هست که این خودش بدعت نه، در اصل سنت بود ولی مردم مدت اون رو ترک کردن، یا در اصل در شریعت بود اما به خاطر اون یک مقدار ترک شد. مثلا نماز تراویح رو چگونه که حدیث در صحیح بخاری هم اومده است دربارش، وقتی حضرت عمر میبینن که مردم همه با هم جمع شده نماز جماعت تراویح میخونن، میگویند این چقدر بدعت حسنتون هست، این کار ناپیدایی که کردید، اما به معنای اون بدعت گناه نیست. این کاری که کردید برای اون که نماز تراویح اصلش بود، پیامبر در 2-3 روز اول نماز تراویح رو خونده بودن، مردم هم اقتدا کرده بودن، سپس دیدن که مردم همچون نماز فرض به این خیلی خیلی جمع شده ایستادن، به خاطر اون که مردم نماز تراویح رو فرض ندانند ترک کردن. و حضرت عمر بعد از وفات پیامبر میبینن که مردم الهیده در هر کجای مسجد تا صبح دارد نماز میخواند، کسی به خانهش رفتنی نیست. گفتن بهترش همتون رو جمع کنیم، همون شکلی که پیامبر 2-3 روز اول نماز رو خواندن، همون نماز رو جمع خوانید و بعدا همه به خانهش برود، که این رو بعدن گفتن بدعت حسنه. اما این رو بدعتی که ضلالت و گمراهی در حدیث مسلم اومده است گفته نمی شود، چون این چیز اصل داشت، پیامبر این کارو کرده بودن، به خاطر مردم که خیلی این چیز رو گفتیم چسبیدن و فرض گرفتن مدت ترک کردن. اما بعضی ها مولود بدعت حسنه است، فلان چیز بدعت حسنه است، چیزی که اصل ندارد هر چی باشد هم بدعت حسنه و سیئه ندارد، مردمی که به دلیل یک کار را ثواب است گویان انجام می شود. اما چیزهایی هست مثل مصالح، یعنی برای مردم از آن فایده گرفتن، نه یک عبادت ها، مثل اینکه حولی مسجد رو وسیع کردن و اطراف مثلا کعبه رو وسیع کردن، یا قرآن رو جمع کردن که در زمان پیامبر قرآن جمع نبود، بعدن دیدن که رفته ورقها پریشان می شود، مردم زیاد به اسلام گرویده ایستادن، یک کتاب کردن. اینها رو میگوییم برای پیشگیری کردن از نابود شدن این سنت یا این حقیقت، و یا برای وسیع کردن عبادتگاه ها، این چیزها را بدعت گفته نمی شود. و سوال آخران شاید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهر عزیز، یک سوال دارم به شما، آیا به زن به قبرستان رفتن ممکن است یا نه؟ درباره مسئله به قبرستان رفتن زن مسئله خیلی اختلافی است بین علما. بعضی از علما اجازه میدن، بعضی ها میگن عموما جایز نیست، اما مسئله در آن است که در مورد خیلی حدیث است و حدیث ها همش صحیح است. حدیثی که لعن رسول الله صلی الله علیه و سلم زوارت القبور، پیامبر زنهای زیارت کننده قبرها را لعنت کردند. و حدیث دیگر در صحیح بخاری هم هست که پیامبر صلی الله علیه و سلم حتی به حضرت عایشه گفتند وقتی به قبرستان درایم چی دعا کنم؟ پیامبر به حضرت عایشه گفتند که وقتی می درایی بگویی السلام علیکم اهل الدیار غفر الله لكم ولنا، یعنی دعای در آمدن به قبرستان را یاد دادن. برای همین اگر حدیث ها را جمع کنیم میبینیم که زنهایی که به قبرستان فقط به خاطر یاد قیامت و دعا کردن به اهل میت می روند، انشاءالله باکی ندارد. و در ما اثر صحیح هست که حضرت عایشه هم به سر قبر برادرشان عبدالرحمن ابن ابوبکر می رفتند و گفته بودند که پیامبر زنها را در اول اجازه دادن، بعدن اجازه ندادن، بعدن برایشان اجازه دادن. اما زنهایی که به قبرستان رفته در آنجا در سر قبر با صدای بلند گریه میکنند، بعضی ها خاک ها رو گرفته به چهرهشان میمالند، بعضی ها به قبر با دست ها میزنند که کاش می برآمدیم من به تو می در آمدم یا چیزهای دیگر. انا برای اینها حرام است به قبرستان رفتن، برای اون که مقصد اینها رفته در آنجا داد و فغان کردن و آنچه خلاف شرع است انجام دادن. اما به خاطر اون که زیارت قبر فرزندم، پدرم، مادرم، شوهرم، کسی دیگر میکنم، برای اونها هم دعا میکنم و یاد قیامت هم میکنم، یاد مرگ هم میکنم که بهترین و یاد آورنده مرگ این قبرستان است. مطابق حدیث پیامبر اینجا انشاءالله باکی ندارد، برای اون که اثر صحیح آمده است که حضرت عایشه رفته بودند و پیامبر هم در صحیح بخاری است دعای در آمدن به قبرستان را به همسرشان یاد داده بودند. حدیثی که برای زنها ممکن نیست، این پیشتر بود در زمانی که زنها از شریعت بخبر بودند و در قبرستان به بعضی از گناهها
دست می زدن. و این بود عزیزان برنامه امروزه ما، فرق بین بدعت و خرافات و حقیقت دین. امیدوار هستم که هر یک شما سامعین عزیز کوشش میکنید که هر روز از یکی از احادیث پیامبر باخبر باشید و این شنیدن یا باخبر شدن شما از حدیث پیامبر سبب دور شدن یک بدعت از اهل عائله شما میگردد. و این چنین به جای اینکه خیلی زیاد درباره خرافات ها فکر کردن و این رو کنم چی میشده باشد آن رو کنم، نه خاطر خود را جمع میکنیم، از یگان اهل علم میپرسیم، از یگان نفری که در حقیقت از کتاب و از شریعت با خبر است و هرگز از پی رهبان و علماهایی که از دین فقط خوردن رو میدانند و از دین فقط مقصدشون آبرو گرفتن است، از پی آنها نمیشویم. یکایک شما را به پروردگار یگانه میسپارم، آنی که امانت ها را خیانت نمی کند، بگذار در امانت خود الله یکتا باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قرض بانک و تجارت، درستی نظارت، طرز حلال شفا، همکاری وعده وفا، احکام هجرت، سفر، طبق شریعت نظر، این همه در برنامه ترازوی عمل. هر هفته روز دوشنبه ساعت 16 به وقت مسکو و ساعت 18 به وقت دوشنبه در کانال یوتیوبی پیام تیوی.